با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو L340 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف. خب درایوم به صورت کشویی از دستگاه خارج میکنم و شروع میکنم به باز کردن قاب دستگاه به این صورت. خب رم ما در این قسمت قرار داره که قبل این کار سوکت باتری رو از روی مادربرد جدا میکنیم و با فشار دست این زبون‌ها رو آزاد میکنیم و رم رو خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. خب من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم.